3 تا فیلم مافیایی که هر مردی باید ببینه. شماره 3 آیریشمن، پنسیلوانیا، سال 1956. برخورد یک راننده کامیون که یک کهنه سرباز ایرلندیه با یک عضو پرنفوذ مافیا و مأموریتی که بهش داده میشه برای کمک به جیمی هوفا، رئیس بزرگ اتحادیه کارگری، و دوستی که بیش از 20 سال طول میکشه. ریتم تند، خط داستانی فوق‌العاده، کارگردانی خوب، بازیگری خوب. شماره 2 برانکس تیل، داستان یک نوجوان که بین دو الگوی شخصیتی گیر میکنه. یک پدرش که یک آدم سخت‌کوش و درستکاره و یک رئیس خشن باند تبهکاری مافیا، و در همین بین اون عاشق یه دختر سیاه‌پوست زیبا میشه، ولی خب در محلشون همچین ارتباطی پذیرفته نمیشه. ریتم تند، خط داستانی فوق‌العاده، کارگردانی خوب، بازیگری خوب. و شماره 1 دیپارتد. تو این فیلم هیچ شخصیتی اونجوری که به نظر میاد نیست. وقتی که یک پلیس و یک عضو مافیای جوان فرستاده میشن توی گروه همدیگه برای جاسوسی و هر دو دنبال پیدا کردن جاسوس تو سازمان خودشونن، ولی هیچ کس نمیدونه دنبال کی باید بگردن. ریتم تند، خط داستانی فوق‌العاده، کارگردانی خوب، بازیگری خوب. اگه دنبال یک لیست جذاب و کامل از بهترین فیلم‌های مافیایی و گنگستری هستی، کلمه مافیا رو واسم کامنت کن تا واسط بفرستم.